هموطنان عزیز، 35 سال پیش در 22 بهمن مردم ایران دیکتاتوری سلطنتی را سرنگون کردند، اما خمینی انقلاب آنها را ربود و یک استبداد مذهبی حاکم کرد. مردم ایران به مقاومت برخواستند، مقاومتی عظیم و شگفت‌انگیز آغاز شد که تا امروز ادامه دارد. چقدر شورانگیزه که ما امروز باز هم در دانشگاه که شهادتگاه آزادی است سخن از آزادی می‌گوییم. بله، بدون تضمین آزادی تمام احزاب و عقاید و قلمها هیچ پیشرفت و بسیجی برای انقلاب متصور نیست. به همین دلیل می‌بایستی از تمام نشانه‌ها و عوارض خفقان قاطعانه جلوگیری کرد. در این 35 سال خونه‌های زیادی از پیکر مردم ایران و مقاومت ایران بر زمین ریخت. بگذار تا دشمنان بیرونی و درونی هر چقدر می‌خواهند ستارگان بخت ما را به زمین بکشند، ولی ما باز هم آسمان را غرق ستاره‌ها خواهیم کرد. در این تردیدی نیست که نسل به خون شده ما، نسل به خون تکیه شده ما که اعتقاداتش، مکتبش و رویه سیاسیش رو از میان شکنجه‌گاه ها و از میان میدان های اعدام به دست آورده، مشعل کوچکان و مشعل متدق رو هرچه محکمتر در دست خواهد فشرد. ضربات زیادی متحمل شدند، اما بزرگترین ضربه خیانت به اعتماد آنها بود. ولی به رغم همه اینها امروز مردم ایران از یک مقاومت سازمان یافته، منسجم و پر امید برخوردارند. امروز ما همچنان افتخار میکنیم که وقتی گفتیم مرگ بر ارتجا، پاش ایستادیم و تا آخرین نفس و تا آخرین قطره خون هم خواهیم ایستاد. همچنان که گفتیم سرنگونی، سرنگونی، سرنگونی. بنابراین حرف من با شما هموطنانم این است که با این همه امید و به این همه عشق و فدا و به این گنجینه عظیم پشت گرم باشید و مطمئن باشید که انقلاب دیگری در راه است. استبداد دینی به زیر کشیده خواهد شد و آزادی و دموکراسی و برابری برقرار خواهد شد. اذان ماست فردا با همه شادی و بهروزی. می‌پرسید سیاست ما چیست و چه مسیری را در پیش داریم؟ جواب: نبرد است و پیکار در همه اشکال، در همه جا و با تمام توان. می‌پرسید هدف ما چیست؟ جواب این است: برقراری آزادی،
دموکراسی و برابری در ایران اصیل.